इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा 4 سال با هم دیگه دوست بودن. 4 سال. خوب میشد اگه این سیلیو به حنا میزدی. حمزه که غریبه بود، اما خواهر خودت با وجود دونستن همه چی بازم فریبت داد. خیلی به عشق حمزه مغرور بودی مگه نه؟ فکر کردی اون به خاطر تو با ماشین تصادف کرده؟ اما میدونی واقعیت چیه؟ واقعیت اینه که حمزه فقط حنا رو دوست داره. عشق کیا मैंने हाँ मैं हारी मैं हारी मैं हारी इश्क किया मैंने हाँ मैं हारी मैं हारी मैं हारी
این چطور ممکنه؟ من و تو با رومی حرف نزدیم و از آدم دروغ و حیله‌گری مثل حمزه انتظار داشته باشیم راستش رو بگه، این حماقته. اولین بار توی چشم رومی شک و دیدم، گلایه رو دیدم، غریبگی رو دیدم. نتونستم باهاش چش تو چش بشم. توی چشمام نگاه میکرد و میخواست واقعیت رو از چشمام بفهمه. هر چقدر میخوام این قضیه رو حل کنم به همون اندازه داره بدتر میشه. اگه این چیزی رو که میگی واقعیته، پس شجاعت اینو ندارم که با رومی رو در رو بشم. در توانم نیست. من واقعا میخوام از این قضیه دور بمونم. من نمیذارم جلوی رومی شرمنده بشید. واقعیت اینه که جلوی مردم رومی ما یه ازدواج موفق داریم و به خاطر این ازدواج من رومی رو خواهرم میدونم. از ته دل قبولش کردم. حالا هر انتقادی هر سوالی ازت بشه من موظفم که پاسخگو باشم. دیشب اومدم خوابیده بودی؟ خسته بودم. جشن چطور بود؟ خوب بود. به بابام گفتم زمان زیادی نمیتونم توی شرکت باشم، مسئولیت دیگم دارم. امروز فقط یه جلسه دیگه دارم اونو حل کنم. بعدش همه وقتم برای توه. راستی شب حاضر باش، شام میریم بیرون. باشه. تو با رومی حرف نزدی و از آدم دروغگو و حیله‌گری مثل حمزه انتظار نداشته باشیم راستشو بگه. این حماقته. خانم، خواهرتون اومده.
چطوری؟ خوبی؟ تو بشین. چند ساله حمزه رو میشناسی؟ سلام. امروز واسه این از کار زود برگشتم تا من و تو بتونیم با هم وقت بگذرونیم. این چمدون داری جایی میری؟ آره. کجا؟ میتونم بپرسم کجا؟ به خاطر انتقامت از من استفاده کردی. رومی من ساکت. دیگه دروغ تو نشنوم حمزه، چون واقعیت رو فهمیدم. عشق تو، ازدواج ما همش یه فریب بود، فقط واسه این که به هدف مزخرفت برسی. تو به احساساتم و شخصیتم توهین کردی. من تو رو هیچ وقت نمیبخشم. رومی حرفامو بشن. بدون اگه به هم دست بزنی پشیمون میشی. من حتی از خودم چندشم میشه که بهت نزدیک بودم، اما دیگه نه. دوباره با اون دهنی کثیفت اسم منو به زبون نیار و سعی نکن با این دسته چندشت منو لمس کنی. زبونتو میبرم و دستتو قطع میکنم.
رومی همه چی رو فهمه. همه چی رو. رومی تو همه چی خوبه؟ رومی دخترم این چمدون یه اشتباه. یه اشتباه تو چه طوفانی رو به پا کرده. حتما اینو الان درک کردی. حالا که رومی همه چیزا فهمیده، بس اون طوفانی حمزه است. همه چی رو نابود کردی. بهت گفته بودم به رومی هیچی نگو، ولی باز کار خودتو کردی. اون خونه رو ول کرد و رفت. تو انتقامتو گرفتی، نه؟ حالا عواقبی که قراره برات توی موقعیتی نیستی که تفدید کنی. و این نابودی به خاطر کس دیگه نه، بلکه به خاطر اشتباه خودته. انتقامت خودتو توی آتیش انداختم زه. بگوشان تا جایی که حرف رومیه. پس خدا رو شکر جریه واقعی جریان فاش شد. الان نبردمون اشکار شروع میشه بدون هیچ گونه اجباری.
سلام علیکم خاله. علیک سلام. رومی کجاست؟ توی اتاقه. رومی در باز کن، میخوام باهات حرف بزنم. رومی در باز کن، میخوام باهات حرف بزنم. رومی لطفاً در باز کن دیگه. حمزه از اینجا برو. موضوع چیه پسرم؟ شما دوتا دعوا کردی؟ عشق تو، ازدواج ما همش یه فریب بود. चौखट पे बैठे रहे भूले हम भूले تو بشین. چند سال همسر رو میشناسی؟ और जमाने के सुनते रहे मेरी तूने 4 سال با هم دیگه دوست بودن. 4 سال. क्यों मैं तुमको पुकारूं आंसू बैठे कैद पलकों पे कैसे इनको बहाऊं इश्क किया मैंने हाँ मैं हारी मैं हारी मैं हारी इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा इश्क किया मैंने हाँ मैं हारी मैं हारी मैं हारी رومی دخترم در رو باز کن. رومی من میدونم تو دعوا کردی اومدی، اما در رو باز کن. دخترم یه چیزی بخور، تو این وضعیت نباید گرسنه بمونی، باید مراقب سلامتیت باشی. رومی
دیشب رفت بدون اینکه چیزی بگه؟ آخه چرا؟ شما خواب بودین واسه همین خداحافظی نکرد. اما اون موقع شب چه نیازی بود که بره؟ حال خاله بد شده بود، واسه همین رفت. تا چند روز دیگه میاد. رومی؟ این چه مسخره بازی راه انداختی؟ برای چی دعوا کردی اومدی؟ رومی گوش کن ببین چی میگم، با تو حرف میزنم. رومی من با تو حرف میزنم. یه ذره به فکر وضعیتت باش. دیگه فقط خودت نیستی. یه بچه توی شکمته، باید مواظبش باشی تو این وضعیت. خودم میدونم، واسه همین مراقب خودمم. مامان دیگه ازم سوال نپرسید. وگرنه از اینجا میذارم میرم. بده من درست کنم. نه نمیخواد، خودم میتونم. فکر نمی کنم الان فرصت خوبی باشه پیش روم میبری. از این من باید برم. دیگه نمیتونم ساکت بشینم. میری چی بهش بگی؟ میخوای چطور از خودت دفاع کنی؟ میگی که نمیرم از خودم دفاع کنم. نتونست حرفای دلشو بگه، میرم اونا رو بشنوم. میخوام جواب سوالای اونو بدم. دونستن همه قضایا حق اونه. برو جواب بده. آخه این درسته؟ اینجوری دعوا کنه و برگرده خونه؟ این دختر یه ذره عقل نداره. خب بین زن و شوهر دعوا میشه، اما به این معنی نیست که خونه‌شو ترک کنه، اونم تو این وضعیت. مامان ممکنه موضوعی باشه. هر موضوعی باشه، اما این درست نیست. حمزه اومده بود معذرت بخواد، اما اون درو باز نکرد. یه ذره با هم کنار بیایید، اشتباهات همدیگر رو تحمل کنید دخترم. ممکنه اشتباهاتش غیر قابل تحمل باشه. تو اومدی منو قانع کنی؟
برو اونو نصیحت کن. رومی میتونم حدس بزنم الان چقدر ازم متنفری. تو کاملا حق داری متنفر باشی. بیشتر از تنفر تعجب کردم. که اون رابطه‌ای که تو زندگیم اینقدر برام با ارزشه، برای اون اینقدر میتونم تحقیر بشم. اون آدمایی که قرار بود یه عمر از من محافظت کنن، چطور از پشت بهم خنجر زدن؟ رومی من مجبور بودم. چه اجباری داشتی هنا؟ چه اجباری بود؟ تو خواهر واقعی خودتون، خواهری که همه عمرش دوستت داشت، هیچ وقت ناامیدت نکرد. اونو جلوی چشمای خودت با دستای خودت به اون عاشق ناکامت گرفتی و تحویل دادی. من اگه بخوام بازم نمیتونم ازت متنفر بشم، چون حتی باورم نمیشه که خواهرم میتونه همچین ظلم بزرگی در حقم بکنه. بابا صدیقی منو با حمزه از زیر قرآن پاک رد کرد و مرخص کرد، اما جوری که تو در آغوشم گرفتی و اشک میریختی و الان تازه فهمیدم. چون تو منو در عوض انتقام حمزه از اینجا مرخص کردی، فقط برای نجات خودت. بس کن رومی. آره این واقعیته که من اونو میشناختم، اما اینم واقعیته که من مخالف این ازدواج بودم. همش داشتم بهت اصرار میکردم که این ازدواج رو قبول نکن. یه بار گفتن واقعیت مگه چقدر سخت بود؟ خیلی سخت بود رومی. خیلی سخت بود. من ترسیده بودم. من مثل تو شجاع نیستم. نمیتونم مثل تو مقابل همه بایستم، اما از ذات خودم هیچ ترسی نداشتم. اگه ترس داشتم به خاطر بیماری بابا بود. یه عمر آبرو و احترامی رو که کسب کرده بود میترسیدم اونو از دست بده. اون منو تهدید کرده بود.
اگه من بهت چیزی بگم پس پیامایی که دوره دانشگاه رد و بدل کردیم و به عظیم و خانوادش و به باباش نشون میده. اون منو تهدید میکرد و اجبار من همین بود. آره من مدیونتم. من مدیونتم. تو میتونی رومی به حرفم گوش کن. نه حق داری مانعم بشی و نه دوباره من بیا. پسرم حمزه، من به رومی زنگ زدم که حال مامانش رو بپرسم، اما رومی گوشش رو جواب نداد. ممکنه درگیر مامانش بوده باشه. تماستون رو ندیده. به نظر من برای عیادتش من و مادرت باید بریم. نیازی نیست اونجا برید، حالشون خوبه. خب آخه چرا؟ چون پسر شما نمیخواد چهره واقعیش آشکار بشه. چه واقعیتی؟ رومی اومدم در مورد خودم حرف بزنم. اومدم سهم حرفای نگفته خواهرمو بگم. इश्क किया मैंने हाँ मैं हाँ